سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان باتالون قناوی فخری و مناسبت تشریف رسمی شما و سرزمین جمهوری تاجیکستان صف آراسته شد. کماندیر باتالون قناوی فخری پاتالون حافظ‌زاده. Upper Chamber of Parliament, Chairman of the Lower Chamber of Parliament, Prime Minister of Pakistan. پس از انجام مراسم استقبال رسمی بررسی مسئله‌های رشد و گسترش مناسبت‌های همکاری تاجیکستان و پاکستان در ملاقات خاصه سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و عمران خان آغاز یافته در مذاکرات وسیع هیئت رسمی دو کشور ادامه یافت. در ملاقات مجموعه مسائل همکاری تاجیکستان و پاکستان، موضوع‌های رابطه‌های دو جانبه، منطقوی و بین‌المللی مورد بررسی قرار داده شد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سروزیر پاکستان محترم عمران خان را به تاجیکستان خیر مقدم گفته از سطح مناسبت‌های سیاسی تاجیکستان و پاکستان از جمله اعتماد سیاسی میان دو دولت در سطح عالی اظهار قناعتمندی کردند. ضمن ملاقات به مسئله رشد و گسترش مناسبت‌های همکاری در بخش‌های آینده‌دار تاجیکستان و پاکستان، رابطه‌های اقتصادی و تجارتی، ساحه‌های صنعت سبک، کشاورزی، علم و تکنیک، فرهنگ، بخش هومانیتری و فارماسیوتی توجه مخصوص ظاهر گردید. برای گسترش بیشتر آنها ادامه فعالیت ثمره‌بخش کمیسیون مشترک تاجیکستان و پاکستان اوید به همکاری تجارتی و اقتصادی، برگزاری جلسه‌های شورای مشترک صاحبکاران و جلب سرمایه دایره‌های صاحبکاری پاکستان به اقتصاد تاجیکستان ضرور شمرده شد. پیشنهاد گردید که جهت رشد و توسعه همکاری در بخش انرژتیک و نفت و گاز، گروه‌های کاری مشترک اوید به نفت و گاز، مسائل انرژتیک و زیرساختار تأسیس داده شود. تحکیم همکاری در بخش‌های نقلیات، بنیاد راه‌های آهن و اتومبیلگرد تا بندرهای بحری پاکستان کراچی و گوادر، براه ماندن پروازهای بارکشانی عامل مهم برای افزایش گردش مال بین دو کشور معنیداد گردید. جهت رشد بیشتر همکاری در ساحه صنعت پیشنهاد گردید که در قلمرو تاجیکستان کارخانه‌های مشترک در زمینه دستگاه و تجهیزات معاصر پاکستانی عاید به کارکرد نخ پخته، پشم و پوست تا استحصال محصولات نهایی و کارکرد سنگ‌های مرمر و خارا و استحصال شیشه ساختمانی
تأسیس داده شوند. تاجیکستان و پاکستان در مسائل مبارزه علیه تهدیدهای گلوبالی، تروریسم، افراطگرایی، قاچاق مواد نشه‌آور و دیگر شکل‌های جنایتکاری متشکل فراملی همکاری شریکی دارند. در رابطه با وضع مرکب کشور همسایه افغانستان، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاکید داشتند که حکومت تاجیکستان از راه‌اندازی همه گونه طرح‌ها که برای احیای ثبات، حیات اقتصادی و اجتماعی و تامین امنیت در افغانستان ضرور است استقبال می‌کند. در جریان ملاقات همچنین جانب‌ها وضع همکاری دو کشور را در چارچوب تشکیلات و سازمان‌های منطقوی و بین‌المللی از جمله سازمان همکاری شانگهای مورد محاکمه قرار دادند. پس از انجام ملاقات و مذاکرات سطح عالی از روی نتیجه‌های آن در حضور و با اشتراک سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و محترم عمران خان یک قطار سندهای نوی همکاری به امضا رسیدند. با اعلامیه مشترک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و سروزیر جمهوری پاکستان سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و محترم عمران خان امضا گذاشتند. سپس سندهای زیرین امضا گردید. یادداشت تفاهم همکاری دوجانبه برای رشد بایگانی‌ها و کتابخانه‌ها بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری پاکستان. پروتکل عاید به وارد نمودن تغییر علاوه‌ها به سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری اسلامی پاکستان عاید به کناره‌گیری از اندازبندی دو کرته و پیشگیری نمودن سرکشی از سپردن اندازها از درآمد از 13 می سال 2004. یادداشت تفاهم بین وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان و سازمان مالکیت ذهنی جمهوری اسلامی پاکستان عاید به همکاری در ساحه مالکیت صنعتی. یادداشت تفاهم همکاری بین بانک ملی تاجیکستان و بانک دولتی پاکستان. یادداشت تفاهم بین دپارتمنت مانیتورینگ مالیوی نزد بانک ملی تاجیکستان و واحد مانیتورینگ مالیوی پاکستان عاید به همکاری در ساحه مبادله اطلاعات مقامات کشافی مالیوی وابسته به قانون‌گردانی درآمدهای با راه جنایت به دست آورده، جنایت‌های اساسی و مبلغ‌گذاری تروریسم. یادداشت تفاهم میان حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری اسلامی پاکستان عاید به همکاری در ساحه سیاحی، مهمان نوازی و سرمایه‌گذاری در بخش سیاحی. نقشه عمل برای سال 2022 عاید به همکاری در ساحه تربیت جسمانی و ورزش. یادداشت تفاهم عاید به همکاری بین اگنتی ملی اطلاعاتی تاجیکستان خاور و اگنتی اطلاعاتی جمهوری اسلامی پاکستان اسوسییتد پرس آف پاکستان. سازشنامه همکاری بین پالات سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان و فدراسیون پالات سودا و صنعت پاکستان. یادداشت تفاهم میان دانشگاه ملی تاجیکستان و دانشگاه ایندس جمهوری اسلامی پاکستان. بعد انجام مراسم امضای سندهای نوی همکاری، سران دو دولت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان محترم عمران خان برای دایره وسیع خبرنگاران داخل و خارج مملکت نشست مطبوعاتی آراسته نتیجه‌های ملاقات و مذاکرات را نیک نظر است ارزیابی کردند. محترم نمایندگان وسایط اخبار عامه، خانم‌ها و جنابان، قبل از همه می‌خواهم بار دیگر سروزیر محترم جمهوری اسلامی پاکستان جناب عالی عمران خان را به تاجیکستان خیر مقدم بگویم و برای انجام دادن سفری رسمی به کشور ما از او اظهار سپاس نمایم. مذاکرات ما چون عنعنه در فضای دوستانه و حسن تفاهم کامل صورت گرفتند. جانب تاجیکستان از نتیجه های مذاکرات سطح عالی اظهار قناعتمندی می‌نماید و آخری های امروزه با موفقیت برگزار گردیده از نتیجه آنها بسته نوی سندهای همکاری به امضا رسید. ما از روند تماس‌های سیاسی دائمی بین دو دولت از جمله در سطح عالی اظهار قناعتمندی می‌نماییم. در رفت مذاکرات جانب‌ها امکانیت گسترش بیشتری همکاری‌های اقتصادی و تجارتی را که یکی از هدف‌های مهم و مشترک جانب‌هاست بار دیگر تاکید نمودند. در این روند نقش فعالیت کمیسیون بین حکومتی عاید به همکاری‌های تجارتی و اقتصادی و علمی و تکنیکی مهم ارزیابی گردید. ما اهمیت بهتر گردانیدن فضای سرمایه‌گذاری صاحبکاری و جلب سرمایه مستقیم را به بخش‌های مختلف اقتصادیات تاکید نمودیم. همزمان ضرورت افزایش حجم گردش مال میان دو کشور تاکید گردید. ما همچنین آمادگی خود را جهت توسعه بخشیدن همکاری‌ها در ساحه نقلات، خاصتا جهت برآمدن تاجستان به بندرهای بحری پاکستان، کراچی و گوادر
ایثار نمودیم. در این جهت تاجیکستان علاقمندی پیوستن به دالان‌ها و لایه‌های نقلیاتی منطقوی میباشد. تقویت همکاری‌ها در ساحه صنعت مهم ارزیابی گردید. ما تاکید کردیم که به همکاری‌های شریکی در مسائل مبارزه علیه تهدیدهای گلوبالی، تروریسم، افراطگرایی، قاچاق مواد مخدر و جنایتکاری متشکل فراملی ادامه می‌باشد. ضمن بررسی وضع امروزی منطقه، قضیه افغانستان در مرکز دقت ما قرار داشت. وضع کنونی در آن کشور نگران کننده ارزیابی گردید. ما همسایه کشورهای افغانستان با برقراری صلح و ثبات در این کشور اذیت دیده بیش از همه منفعت داریم و به احیای اقتصاد ملی افغانستان توجه خاص ظاهر می‌نماییم. ما برانیم که به اعتدال آوردن وضع در افغانستان همچون کشور پیوندگری شبکه‌های نقلیاتی منطقوی و بین المللی خاصتاً برای کشورهای همسایه مهم میباشد. در این ضمن اظهار امید کرده شد که صلح و ثبات در این کشور همسایه هرچه زودتر برقرار گردیده منفعت‌های تمام گروه‌های سیاسی و قومی در افغانستان به اعتبار گرفته می‌شوند. ما جانبدار حکومت فراگیر در آن کشور با اشتراک نمایندگان تمام گروه‌های اجتماعی می‌باشیم. همزمان ما تاکید بر آن کردیم که در حکومت فراگیر تاجیکان و دیگر قومیت‌ها جایگاه شایسته داشته باشند. اطمینان حاصل کردید صلح و ثبات در افغانستان فقط با همین راه تامین می‌گردد. هرچی تیزتر از بین بردن نزاع و تشنج در ولایت پنجشیر توسط اعلام کردن آتش بس و گشودن راه‌ها برای تأمین کمک‌های بشردوستانه یعنی از جانب نهادهای سازمان ملل متحد، صلیب سرخ و دیگر سازمان‌های بین المللی به مردم این منطقه از وظیفه‌های مهمترین امروزه میباشند. تاجیکستان و پاکستان با موافقه رسیدند که تمام کوشش‌های خود را برای رسیدن به این هدف‌ها سفربر خواهند کرد. ما به اتفاق رسیدیم که برای در شهر دوشنبه گذرانیدن گفت و شنیدها بین طالبان و تاجیکان مساعدت خواهیم نمود. در سال آینده با برقرارسازی روابط دیپلماتی تاجیکستان و پاکستان 30 سال پر می شود. ما با جناب عالی عمران خان به موافقه رسیدیم که این سنه مهم را با برگزاری چاره‌بینی‌های سیاسی سطحی مناسب تجلیل می نماییم. اکنون با کمال میل رشته سخن را به جناب عالی سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان دوست و برادر من جناب عمران خان میدیم. مرحمت. محترم جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیش از همه میخواستم من شما را با برگزاری با موفقیت جلسه سازمان همکاری شانگهای مبارکباد گویم. دوم از نام هیئت خود برای مهمان نوازی سطح بلند که نسبت ما نشان داده شد در دایره این سفر میخواستم منتداری صمیمی خود را اظهار نمایم. ما یک قطار وسیع مسئله ها را بررسی نمودیم، از جمله مسئله های سودا و اینچنین تامین رابطه های بین تاجیکستان و پاکستان توسط راه های کوتاه‌ترین و تامین دسترسی تاجیکستان به بندرهای بحری پاکستان موضوع بررسی ما قرار داشت. اینچنین ما به موافقه آمدیم که در ساحه های نساجی، داروسازی
سیاحی همکاری ها تقویت بخشیده شود. لیکن از همه مسئله نهایت مهمه که امروز برای دو کشور مسئله نگرانی کننده می باشد، این قضیه افغانستان می باشد. جناب پرزیدنت، خیلی که شما درست قید نمودید، این نه تنها برای تاجیکستان و پاکستان بلکه اینچنین مسئله صلح و ثبات در افغانستان خصوصا برای مردمی مدت دراز اذیت کشیده ایستاده افغان که در 40 سال اخیر آنها جنگ را اثر گذرانده ایستادند نهایت مهم می باشد. برای همین هم ما محاکمه نمودیم که چگونه وضعیت امروزه را ما می توانیم معتدل سازیم، چگونه ما می توانیم کوشش های ضروری را به خرج دهیم تا آنکه وضعیت و اعتدال آورده شود. یکی از مسئله هایی را که ما را، شما را، پاکستان را، تاجیکستان را نگرانی کرده ایستاده است، این مسئله نزاع در پنجشیر بین تاجیکان و طالبان می باشد و ما امروز به موافقه آمدیم که محترم جناب عالی، شما از جانب تاجیکان کوشش های خود را به خرج می دهید و ما با پشتونی ها یا که طالبان کوشش های ضروری را به خرج می دهیم تا آنکه آنها به موافقه آیند و مسئله را توسط مکالمه حل و فصل نمایند و ما از آنها دعوت به عمل می روانیم که به خاطر افغانستان آنها حکومتی همه شمول تأسیس دهند، کشوری که در آن اقلیت های گوناگون زندگی می کنند، از جمله نمایندگان گروه های اتنیکی پشتونی و تاجیکان که گروهی بزرگترین اتنیکی در افغانستان می باشند و اینچنین هزاره ها و دیگر نمایندگان قوم و ملت ها. و برای همین هم ما تمام کوشش های خود را به خرج می دهیم. ما البته به یگان کشور سپارش داده نمی توانیم، لیکن کوشش ضروری خود را به خرج می دهیم تا آنکه در افغانستان مسئله مذکور، خصوصا مسئله که امروز همه ما را به وجد آورده است، خصوصا مسئله وادی پنجشیر توسط مکالمه حل و فصل شود و دالان‌های کمک بشردوستانه باز کرده شود. و در همین اثنا جناب پرزیدنت، خیلی که امروز ما با شما بررسی نمودیم، این یک وقتی، یک نقطه تقدیرساز می باشد که مسئله میتواند با دو راه شود. یعنی که در دوام 40 سال که مردم افغان اذیت کشیده ایستادند، آنها میتوانند آرمان‌های خود را عملی سازند، یا که از جانب دیگر اگر یگان چاره ضروری دیده نشود، نزاع بیشتر می شود و بحران گومانیتری یا که بشردوستانه بیشتر می شود و جنگ و جدال بیشتر می شود. برای همین هم ما نمیخواهیم که یگان کس زمین افغانستان را برای صادر نمودن عملهای تروریستی نسبت دیگر کشورها استفاده برد، خصوصا نسبت پاکستان. برای همین هم امروز همه طرفدار صلح و ثبات در افغانستان هستند و خیلی که ما امروز با موافقه آمدیم، صلح تنها میتواند در آن حالت تامین شود که اگر حکومتی فراگیر یا که همه شمول تامین کرده شود که در آن تمام گروه های اتنیکی جای مقام خاصه خود را اشغال نمایند. برای همین بار دیگر من شما را جناب پرزیدنت برای مهمانداری سطح بلند و گرم و جوشان از نام هیئت خود منتداری اظهار نمایم. هر یک اعضای عضو هیئت ما از شما، از مهمانداری شما در سطح بلند در حیرت هستند و ما امروز میبینیم که شما چگونه برای رشد کشور خود جان نثار کرده ایستاده اید. من میخواستم بار دیگر شما رو با این دستاوردها مبارکباد گویم. تشکر زیاد.